عرض ادب و احترام فراوان خدمت شما دانشجویان عزیز و مهندسین گرامی. من امیرعلی زاوری هستم، اینجا علمی تو آکادمی با اولین بخش مکانیک سیالات یک، یعنی یه نگاه اجمالی به تاریخچه درس مکانیک سیالات خدمت شما طی 2 جلسه تاریخچه مکانیک سیالات رو بیان خواهیم کرد و نقاط عطف مفاهیم رو با همدیگه بررسی میکنیم. خب دوستان، یه در واقع یه فهرست مطالب اینجا آماده کردم خدمت شما. من فقط میخوام خیلی سریع ازش رد بشم. ببینید، ما یک نگاه اجمالی اگه بخوایم داشته باشیم، مکانیک سیالات رو به 2 بخش تقسیم میکنیم. یکی بخش، بهتره بگم، قبل از ورود ریاضیات و دومیش اینه که بعد از ورود ریاضیات. یعنی به 2 بخش تقسیم میشه: بخش تجربی و بخش به اصطلاح ریاضیاتی که با هم دیگه درآمیخته شدن و این علم جذاب رو به ما اهدا کردند. خب خب بله، میرسیم به تایملاین مکانیک سیالات که از 300 سال قبل از میلاد ما ارشمیدس رو داشتیم که بنیانگذار اصل شناوری بود و فلوید استاتیک یا استاتیک سیالات رو بررسی کرد که حالا این یه اسلاید رو واسه آقای ارشمیدس داریم. ولی استارت مفاهیم علمی مکانیک سیارات از 1647 خورد. ایشون، آقای پاسکال، بلس پاسکال، یه تعریف علمی رو برای فشار تو سیالات ساکن ارائه کردش. بعد اصل انتقال فشار توی سیال رو گفت و فرمول معروفش که جلوتر ما هم دیگه بررسی میکنیم، روجی هاش. ما مفهوم کلیدی رو بیان کرد. و چرا اصلا مهم هستش این فشار توی سیالات؟ به خاطر اینکه بدون پاسکال در واقع هیدرولیک، جک، ترمز و بهتر بگم اصلا سیستم های فشار وجود نداشت. خیلی مفهوم بسیار جالبی رو بیان کردش. جلوتر اومدیم سال 1687 و مفهوم ویسکوزیته و رابطه تنش برشی رو توسط سر آیزک نیوتن ما تونستیم کشف بکنیم. آیزک نیوتن این مفاهیم رو بررسی کرد و برای اولین بار استکاک داخل سیال رو وارد معادلات کردش. رابطه تنش برشی و در واقع بهتر بگم گرادیان سرعت که بعدا هم راجبش خواهیم خوند، به این ترتیب بودش که گفت آقا تنش برشی با گرادیان سرعت یه ارتباط مستقیمی داره. تو سال 1738 مفهوم انرژی توی جریان سیال، البته توسط آقای دنیل برنولی، این شخص در تصویر بنا نهاده شد. اصل پایستگی انرژی تو جریان سیال رو گفت و معادله معروفش که جلوتر با هم دیگه بحث خواهیم کرد که شامل 3 تا ترم بود، 3 تا ترم هستش: ترم فشار، ترم انرژی جنبشی و ترم پتانسیل، انرژی پتانسیلی. و که تمامی این در واقع ترم ها رو برابر یه مقدار ثابتی قرار دادش و پایه ایرودینامیک، هیدرودینامیک و طراحی پرواز توسط جناب آقای دنیل برنولی تو سال 1738 استارت خورد و
اومدیم جلوتر و آقا لئونارد اویلر رو داشتیم. آقا مدل سازی ریاضی انجام شد، منتها توسط حذف ویسکوزیته. یعنی ما اینجا آقا این ویسکوزیته ای که آقای نیوتن در واقع کشف کرده بود، گفتیم آقا نداریم، ما اینجا ویسکوزیته نداریم، جریانی رو در نظر میگیم که ویسکوزیته نداشته باشه. برای چی؟ برای اینکه حل پذیری ریاضیاتی ما مقدور باشه. در صورتی که خب ما همچین سهلی نداریم که اصلا ویسکوزیته نداشته باشه، ولی خب برای حل پذیری ریاضی معادلات اویلر به وجود اومد و ساده سازی انجام شد. بعدها جناب آقای کلادی لوئیس ناویر و جورج گابریل استوکس پس از سالهای 1883، البته ایشون آقای رینولدز هستن اشتباه نکنید، من ناویر استوکس رو کلا نیاوردم، ولی ویسکوزیته رو اضافه کردش. هم ناویر و استوکس ویسکوزیته رو به معادله اویلر اضافه کردن و به قولی شکل‌گیری معادله ناویر استوکس رو که برای ما انجام شد آغاز کردن به اصطلاح. و توی اون معادله حالا ما دنبال توزیع سرعت هستیم، پروفایل سرعت هستیم و حالا فارسیش هم در واقع نمیدونم، حالا بعضیا میگن نیمرخ سرعت، بعضیا میگن مشخصه سرعت، در صورت پروفایل سرعت یا پروفیل سرعت رو بنا نهادن و قلب مکانیک سیالات مدرن رو رقم زد. و پس از اون تو همون سالها آقای رینولدز اومد، کشف جریان آرام و آشفته رو به صورت دقیق بررسی کرد و گذر از این دو جریان رو در همون سالها تونست کشف بکنه. خب مطلب بعدی اینی که در واقع آقا این تاریخ مکانیک سیالات به کلا دو دسته تقسیم شده. نگاه کنید ببینید از تمدن‌های گذشته تا به امروز به صورت خیلی حالا کامل بخوایم به صورت یه دیدی بالا داشته باشیم، به این دو دسته تقسیم شده. منتها مکانیک سیالات از قدیمی ترین شاخه‌های مهندسیه. یعنی قبل از اینکه اصلا برق بیاد، الکترونیک بیاد، نمیدونم حتی مکانیک جامدات، جزو قدیمی ترین شاخه‌های مهندسی میشه. چرا حالا میگیم قدیمی ترین؟ ها کنید منظورمون از واتر پاور اینه که اصلا بدون آب تمدن شکل نمیگرفت. یعنی این واتر پاوری که من آوردم اصل تمدن انسان هاست. انسان اول آب رو کنترل کرد، بعد اومد شهرسازی کرد، بعد از اینکه شهرسازی کرد گفت آقا حالا نوبت چیه؟ نوبت صنعته. با همون آب ما تونستیم انرژی تولید بکنیم. حالا اون موقع خب نمیدونستن فشار چیه، ولی خب مثلا میدونستن که آقا اگه این دیوار رو فلان جا بذاری آب نمیریزه. حالا تفاوتش با این قسمت این شکل چیه که مهندس امروز باشه؟ ببین مهندس قدیم صرفا تجربه داشت، ولی مهندس جدید علاوه بر این تجربه‌ای که داره حالا مدل ریاضی هم داره. یعنی من این عکسی که آوردم خدمت شما در واقع با مدل سازی ریاضی اینقدر این شکل خوشگل مشکل شده. نمیدونم شما اینجا 3D به زیبایی می‌بینید. همه اینا پشتش فکر میکنید این به دست آوردن این ویژوالایزیشن انقدر راحت باشه، ولی پشت همین برنامه‌های فلوئنت و اینا درک درستی از مکانیک سیالات باید باشه تا بتونیم واقعا تحلیل های این مدلی رو انجام بدیم. بله، میرسیم به قسمتی که از اون شروع داستان بود. ببینید اینجا برمیگردیم به زمانی که اصلا چیزی به اسم علم وجود نداشت ولی مهندسی وجود داشتش. خیلی جالبه. ما یه دورانی داشتیم توی حدوداً
800 سال قبل میلاد تا سال 323 قبل میلاد که با مرگ اسکندر مقدونی در واقع همراه بودش، دوران هلینیک میگفتن. ظهور شهر و دولت‌های مثل آتن و اسپارتینا شروع شد و به شکوفایی فلسفه که نتیجهشون شد سقراط و افلاطون و ارسطو، اینا بسیار کمک کرد. ما از اونجا تقریبا از اون زمانها داشتیم افرادی مثل حالا ارشمیدس رو که پدر استاتیک سیالات هستش، یه مهندس بود، یه فیلسوف بود، ولی خب با آزمون و خطا جلو میرفت دیگه. اشتباه میکردن، خراب میشد، دوباره درست میکردن. و منظورمون از مهندسی تجربی دقیقا همینه. خطا و در واقع امتحان و خطا همینه. عرضم خدمت شما کسی نمیگفت این مثلا معادلات کجا اومدن، فقط مهم این بود که کار کنه. این مرحله خیلی مهمه چون نشون میده علم بعد از نیاز به وجود اومده. توجه کنید دوستان، علم بعد از نیاز به وجود اومده نه قبلش. یعنی ما یه نیازی داشتیم و یه تجربه کسب کردیم و بعدش تونستیم این علم رو به شکوفایی برسونیم. توی قسمت بعدی من دوست داشتم که یه اسلایدی آوردم تحت عنوان ساعت آبی. یکی از نمونه هایی که در گذشته ازش استفاده میکردن جهت در واقع تعیین زمان. حالا چجوری کار میکرد این ساعت آبی؟ خیلی جالبه. یه ظرف داریم، این ظرف رو شما در نظر که تهش سوراخ کوچیکه. حالا چیزی که انسان قدیم فهمیده بود این بودش که آقا اگه این ارتفاع که حالا مثلا شما یه اچی در نظر بگیرید ثابت بمونه، سرعت خروجی آب هم تقریبا ثابت میمونه. من خدمت شما عرض میکنم الان که از همین چند تا فرمول که اینجا نوشتم به دست اومدش بعدها. حالا چجوری کار میکرد؟ آقا یه ظرف رو طوری طراحی میکردن که کلا سطح آب خیلی کم تغییر کنه، یا حالا آب رو از یه مخزن دیگه ای، شما فرض کنید یه مخزن دیگه اینجا داریم، سرازیر میکردن توی این مخزن. بعد میومدن چیکار میکردن؟ روی این دیوارها میومدن عدد گذاری میکردن، خط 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 میکردن، بعد عدد گذاری میکردن. هر خطش یه بازه زمانی مشخصی داشت. مثلا وقتی از این خط تا این خط میومدیم میگفتن آقا یه ساعت کامل گذشته. یعنی بدون اینکه بفهمن اصلا فشار چیه، نمیدونم ارزم به خدمت شما دبی چیه، این حقیقت رو داشتن، از این حقیقت استفاده میکردن که جریان آب میتونه قابل پیش بینی باشه. بعد اومدیم طبق همین ساعت شنی. خب اون موقع انسان نمیدونه مثلا دبی چیه. آقا اومد دبی رو کشف کرد، گفتش که بعدها البته، ولی خب این مفهوم از دبی میاد، یعنی که شما ساعت آبی دقیقا بر اساس همین کار میکرد که حجم آبی که تو واحد زمان خارج میشد تقریبا ثابت باشه. و سرعت خروج آب از این سوراخ هم تو مکانیک سرعت امروزی میگیم آقا Q برابر A ضرب در V. این A مساحت این سوراخ است و V هم سرعت خروجی آبه. ربطش به ساعت آبی چیه؟ اینه که وقتی سوراخ این کف ظرف ثابت باشه، تنها چیزی که سرعت خروج رو تعیین میکنه این ارتفاع آب داخل ظرف هستش. که حالا این سرعت، این ولاسیتی اینجا هم تحت عنوان قانون در واقع سرعت که آقای توریچلی تونست از معادله برنولی کشف بکنه، دیدیش که آقا آره مثل اینکه درست میگه، این با ارتفاع تغییر میکنه. و بعد ما فرمول فشار تو سیال ساکن رو تونستیم ربطش بدیم به ساعت آبی که حالا هرچی ارتفاع آب بالاتر بود فشار رو سوراخ هم بیشتر بودش، پس آب سریعتر خارج میشه.
پس میبینیم که خب تو گذشته به صورت تجربی استفاده میکردم، ولی بعدها اینا همه فرمولاسیون شدش. و یه کانسپت دیگه هم از همین ساعت آبی که بعدا خدمت شما بیان میکنیم، کانسپت پیوستگیه که انشالله بعد خیلی مفصل تر میخوایم در موردش صحبت بکنیم. خب میرسیم به جایی که انسان دیگه فقط تماشاگر نیست. از اینجا کنترل رو دستش میگیره، قنات میسازه، کانال میسازه، سد میسازه. اینا هم نشون میده که انسان یاد گرفته که آقا سیال رو کنترل کنه، هدایت بکنه. پرکتیکال انجینیرینگ اتفاق افتاد. و جالبه بدونید از این سیستما بعد از 1000 سال از اون سیستمای قدیمی هنوز دارن کار میکنن. یعنی که فهم درست خیلی من اینو میخوام داخل پرانتز خدمتون بگم، بعد از تجربه که من توی این چند سال درس خوندن داشتم خدمت شما بگم. فهم درست حتی بدون فرمول، یعنی صرف این که فقط یه مشاهده درستی بکنیم از اون فیزیک، از اون مسئله، میتونه خیلی پایدار باشه برای ما تا اینکه فقط فرمولاسیون انجام بدیم. این ابزرویشن، اون تجسم سازی به قول معروف پدیده ها خیلی به ما میتونه کمک بکنه. میرسیم به حالا لحظه تاریخی که تو همون اتفاق افتاد. آقای به قول معروف آرش میدوز زمانی که توی همون بود تونستش که یه اصلی رو از همون اومد بیرون. البته یه اصلی تحت اصل ارشمیدس، حالا نیروی شناوری رو به قولی کسب بکنه. و من فقط میخوام این صحنه همون رو در نظر شما بگیرید که من عکسش هم آوردم اینجا. داستانش اینه که ارشمیدس میره طوفان، میبینه که ای بابا این سطح آب بالا میاد. بعد اون لحظه میفهمه که یه جرقه میخوره تو ذهنش، میگه که خب آقا حجم جسم برابر میشه با اون حجم آبی که جابجا شده. ای بابا، پس میتونه حجم اجسام نامنظم هم اندازه بگیره و از روی حجم و جرم چگالی رو حساب بکنه بدون اینکه جسم رو ذوب کنه یا خراب بکنه. حالا یه فرمولی که داشت اینجا که میگه یافتم آقا، این فرمول اگه یادتون باشه توی حالا فیزیک دبیرستان هم داشتیم. میگه آقا نیروی شناوری برابر با چگالی سیال در حالا اون گراویتی فورسی که ما 981 که داشتیم، حالا من اینو خیلی کار ندارم، ضرب در چی؟ آقا حجم جابجا شده. تمام. این نیرو شد نیروی شناوری که ارشمیدس اومد از همون بیرون گفت آقا یافتم، که بعدا خوردش به کجا؟ خوردش به استاتیک سیالات که گفت استاتیک سیالات هم که فشار رو اومد به قولی بیان کرد، که باز هم مشاهده میکنیم که همون تو اسلاید قبلی گفتم خدمتتون روجی هاشو خودمون. ببینید ارتباطش رو از کجا به کجا اومد رسیدش. حالا این در واقع من میخوام بگم خدمتتون که ببینید ارشمیدس در واقع نتیجه تفاوت فشار در بالا و پایین جسم رو فهمید. پایین جسم، حالا این قسمت رو شما در نظر بگیرید، عمق بیشتری داره، فشار بیشتره. و حالا اینجا یک در نظر، اینجا رو دو در نظر بگیریم. توی بالای جسم که اینجا باشه فشار کمتره. اختلاف این فشار یعنی دلتا پی که اینجا مطرح شدش آقا چی؟ در واقع همین فرمولی که اینجا میبینید. یه دلتا هم بخوایم اضافه بکنیم، اختلافشون رو در نظر بگیریم، میشه روجی دلتا اچ. تمام شد و رفت. به این صورت ما ارشمیدس اومدش یک
مفهوم یک عصر رو پدید آورد. بعد بعد از این حالا ما دانشمندا شروع کردن دقیق، ارزم خدمت شما که بررسی کردن، نگاه کردن، خیلی دقیق دیدن جریان همیشه منظم نیست، گاهی میچرخه، حالا گاهی ناپایداره، رفتار عجیبی نشون میده. ولی هنوزم نتونستن ریاضی همراه بکنن باهاشا، هنوز تو قسمت ابزرویشن موندن و ویژوالایزیشن کردن، ابزرویشن کردن، الگوها رو فهمیدن. این دوره قبل از در واقع ریاضیات هست، جایی که اولین نفر کسی که مشاهده دقیقی انجام داد آقای لئوناردو داوینچی هستش. لئوناردو داوینچی ارزم به خدمت شما یه جورایی عاشق سیال بود. این یکی از نقاشی های خود داوینچیه و جریان رو نقاشی میکرد، گردابه ها رو، ورتیسیته، ارزم خدمت شما جریان های پیچیده رو، اصلا یه چیزی مثلا حالا یه سری از نقاشیش در مورد آشفتگی و توربولانس و اینا هستش، خیلی جالبه. آقای داوینچی تونست تمام اینا رو با مشاهده کسب بکنه و خیلی قبلتر از قرنها قبلتر از نیوتن و اویلر پدیده جدایش جریان رو بهش اشاره کرد و جریان رو تونست دسته‌بندی بکنه. عرضم به خدمت شما که حالا جریان آرام، نقطه جدایش و توربولانس که خودش وایولنس اسمشو گذاشته بود که بعدا این وایولنس شد توربولانس. و خب عرضم خدمت شما که جدایش جریان، حالا خیلی بخوام مختصر بگم، یعنی جایی که جریان، حالا مثلا اینجا رو شما این نقطه رو در نظر بگیریم، separation point، جایی که همه چی از کنترل خارج میشه، جریان جدا میشه، نیروها تغییر میکنن و پیش بینی سخت میشه. این همون لیفت و درگی که حالا باعث میشه که یه هواپیما یا بلند بشه یا سقوط بکنه. به خاطر همین پدیده است که در واقع مکانیک سرد انقدر مهم و حساسه. و یادتون باشه که تو بعداً هم حالا اشاره خواهیم کرد جدایش جریان بسیار بسیار مهمه، پایه و اساس ایرودینامیک و لایه مرزیه. عرضم خدمت شما که به این ترتیب. خب دوستان، پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم کل این حرفایی که ما زدیم تا الان، مکانیک سیالات سه تا رکن اساسی داشت: تجربه، مشاهده و تو جلسه بعدی ریاضی و کامپیوتر هم اضافه میشه که تا اینجا با هم دیگه بررسی کردیم. امیدوارم مطالب به دردتون خورده باشه و استفاده کرده باشید. حتما ما رو حمایت بکنید، سابسکرایب یادتون نره، لایک و کامنت فراموش نشه. ما رو حمایت بکنید، به هر حال جای دوری نمیره. زنده باشید، موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار شما.